سلام، من مانی هستم و شما دارید اپیزود 8 از فصل دوم پادکست مینیمال شیم رو میشنوید. یه لحظه هایی هست که دوست داریم به قول معروف بهشون تاف بزنیم و همونجوری فیکسشون کنیم بمونن. ما پر از حسرت ها و افسوس های بزرگ و کوچیکیم. اصلا عادت کردیم به این که خاطره بسازیم و بعد با اون خاطره حسرت روزای گذشته رو بخوریم. بماند که توی اون لحظه‌ای که در حال ساختن اون خاطره بودیم اصلا حواسمون بهش نبوده به اون شکلی که الان احساس نیاز میکنیم بهش. متاسفانه این حقیقت داره و ما علاقمند به گذشته و در کنارش بی حرکتی هستیم. اما به نظرم اینم بد نیست اگه انتخاب خودمون باشه و باهاش حالمون درست و رو به راه باشه. اگه این فرصت رو داشته باشیم که بتونیم خاطراتمون رو هم مثل وسایل خونه و افکارمون پاکسازی کنیم چی میشه؟ آیا واقعاً انسان نیاز داره که خاطراتش رو هم پاکسازی کنه؟ نمیدونم، دست کم خاطرات تلخی که سالها توی سرمون باقی موندن و دارن آزارمون میدن. اگه چنین فرصتی رو داشته باشید که هر خاطره‌ای که دوستش ندارید رو از بین ببرید یا دید و احساستون رو نسبت بهش تغییر بدید چی؟ امروز به بخش دوم این جمله، یعنی تغییر دادن دید و احساسمون نسبت به یه خاطره، چیزی، مکانی یا شخصی خواهیم پرداخت. اسپانسر این اپیزود از پادکست مینیمال شیم کافه کوراله. کافه کورال اولین کافه وگن توی بندر انزلیه که در سال 1398 با هدف ترویج گیاهخواری افتتاح شد. بیشتر افراد توی اولین مواجههشون با کافه کورال این تجربه مشترک رو دارن که انگار چندین سال صاحبین اون کافه رو میشناسن. کافه کورال یه فضای دلی و خاصه و علاوه بر این که شما رو عاشق گیاهخواری میکنه، تبدیل به یه پاتوق دنج و دلنشینم میشه براتون. اگه اونورا زندگی میکنین یا روزی به بندر انزلی سفر کردین، حتما یه سر به کافه کورال بزنید. آدمیزاد توانایی اینو داره که افکارش رو، اشیای دور و برش رو، آدمای اطرافش رو و هر چیزی که باعث سلب آرامش ازش میشه رو حذف کنه یا دید و احساسش رو نسبت بهش تغییر بده. منظور از تغییر دادن دید و احساس اینه که مثلا اگه یه کلمه یا یه رنگی حس خوبی بهتون نمیده یا هر صدایی یا هر چهره‌ای، شما میتونید اون احساسی که نسبت به اون دارید رو تغییر بدید یا باید کلاً حذفش کنید از زندگیتون، یا خب اگه نمیتونید حذفش کنید، حالا به هر دلیلی میتونید احساستون رو نسبت بهش تغییر بدید تا دیگه اذیت نشید. توی کتاب محدودیت صفر جو ویتالی که اینو مطالعه متوجه میشیم که تنها خالق کتاب جو ویتالی نبوده و داستان خیلی عمیق‌تر از این حرفاست. یه موضوع جالبی مطرح میشه درباره همین خاطرات. موضوع عجیبی که توی این کتاب هست و خب هسته اصلی کتاب هم تقریبا محسوب میشه اینه که ما تماماً داریم خاطراتمون رو بازپخش میکنیم و رفتارهامون از خاطراتمون نشأت میگیرن. تنها راهکاری هم که میده تکرار این 3 کلمه است: پاکسازی، پاکسازی و پاکسازی. میگه هر رفتاری که ما داریم نشون میدیم از خودمون، هر رفتاری که اصلا با ما میشه، هر چیزی که در اصل داره برامون اتفاق میفته، در حقیقت یه جایی، یه بخشی از اون خاطره های روی هم تلمبار شده است که داره بازپخش میشه برامون. هدف من پرداختن به اون کتاب نیست تو این اپیزود، ولی
پیشنهاد میکنم حتما خودتون مطالعهش کنید. نکات جالبی میتونید ازش بردارید. اینکه واقعاً اگه تمام رفتارهای ما از خاطراتی که توی ذهنمون و عمیق‌تر در ذهن ناخودآگاهمون ثبت هستن نشأت گرفته باشن، یه فایل دیگه ای هستن برامون باز میشه. اینکه عملاً با پر کردن حافظه خودمون از خاطرات داریم فرصت رخ دادن آینده رو از خودمون میگیریم. همه چی وابسته به گذشته میشه. بحث تجربه با اینا نیستا. اینجا صحبت از در لحظه بودن و این حرفا نیست. خیلی عمیق تره. بذارید یه مثال بزنم. یه مثال خیلی معمولی. خیلی هم بهش پایبندیم بیشترمون. شنیدید میگن آدم عاقل از یه سوراخ 2 بار گزیده نمیشه. برداشت ما از این جمله معمولاً اینه که دیگه سمت اون سوراخ نریم، یا نهایتاً اگر هم رفتیم اون استراتژی قبلی رو تکرار نکنیم. منطقی به نظر میرسه. یعنی عملاً به خاطر یه تجربه تلخ ما فرصت تلاش دوباره رو از خودمون میگیریم. ترس. یه بار ترسیدیم و بار دوم با تکیه بر اون ترس، تجربه و در حقیقت خاطره ابدی دیگه اون تجربه رو تکرارش نمی کنیم، چرا که مطمئنیم شدنی نیست. یا باید بیخیالش شد یا راه دیگه ای رو امتحان کرد. یه جورایی یه حس بدی نسبت بهش در ما ایجاد شده که دیگه از تکرارش اجتناب میکنیم. یه گربه رو در نظر بگیرید که هر بار بره سمت کمد لباسا آب بپاشیم روش. کمتر این کارو میکنه و در آخر ممکنه به خودمون هم بی‌اعتماد بشه. ببینید از طرفی منطقی و قابل دفاع این موضوع، اما از جهاتی نه. انگار همیشه تکیه کردن بهش درست نیست، چون بهش عادت کردیم دیگه خیلی تحلیل نمی کنیم این اتفاقات رو، بسنده می کنیم به همون تجربه و تجربه دیگران، بعد هم نزدیکش نمیشیم. ترس عیبی نداره. ما اینجاییم، ما زنده ایم که آگاه تر بشیم و مفاهیم رو باز تعریف کنیم و این کار رو میکنیم. چرا باید بهترین اتفاقات زندگیمون رو 100 بذاریم جلوش، قربانی کنیم، اونم فقط به خاطر یه خاطره که فقط ازش یه تصویر باقی مونده یا فقط یه حس بد که ریشه ناشناخته داره و نمیگردیم پیداش کنیم؟ این اصلا منصفانه است. خاطرات میتونن با تعابیر مختلفی توی ذهن ما خودشون رو نمایان کنن. بعضیا خاطرات رو با تجربه معنی میکنن، بعضیا تصویر میبینن، بعضیا احساس میکنن. بعضی از خاطرات رو اصلا یادمون نمیاد، اما اثرشون توی زندگی ما خودشون رو نشون میدن بدون اینکه متوجهش باشیم. اینجا منظور ما از خاطره تمام اون چیزاییه که رفتارها و افکار ما رو در اکنون تشکیل دادن. خیلی از این رفتارها و افکار که در حقیقت از خاطرات ما سرچشمه میگیرن یه جاهای مانعی هم برای پیشروی ما. حتما یه راهکار و تکنیک خیلی قوی بهتون میگم برای این موضوع. خودم خیلی علاقه‌ای ندارم همه خاطراتمو پاک کنم. خیلی چیزا هست که میخوام همراه من باشن، خاطرات خوبی که بعضی وقتا اصلا راهنمای راه منن یا دلیل حال خوب من. شاید هم فقط دارم اینطوری خیال میکنم، نمیدونم، ولی من خاطراتی رو دارم که وقتی بهشون فکر میکنم، یا بهتره بگم وقتی یهو یادم میان، حالمو بد میکنن. هیچ دلیلی جز این که بخوام گاهی وقتا حال خودمو بد کنم ندارم که بخوام یاد این خاطرات بیفتم. اینا خاطرات اضافه محسوب میشن دیگه. در حقیقت جزء افکارم هستن و باید مینیمالشون کنیم، همونطور که دربارش قبلا صحبت کردیم. افکار مینیمال، تفکر مینیمالیستی. البته تو این اپیزود ما به حذف خاطرات نمیپردازیم خیلی. بعدن شاید دربارش یه برنامه ساختیم، ولی الان بیشتر درباره احساسات بد میخوایم صحبت کنیم. یه سری چیزا هستن که من وقتی با اینا مواجه میشم حالم بد میشه. مثلا صدای یه آدم، قیافه یه آدم هستن، یا یه فضای خاصی که بهش رفت آمد دارم. مجبورم رفت آمد داشته باشم اونجا. نمیتونم حذفشون کنم چون میخوام مثلا مینیمالیست باشم، یا به قول معروف
افکار و افراد و مکانهای سمی زندگیم رو حذف کنم. بعضی وقتا در شرایطی قرار داریم که نمیشه دیگه. حالا هی من بیام بگم اگه حالت یه جایی بده اون مکانو از زندگیت حذف کن، خب ممکنه اونجا محل کار من باشه و مجبورم اونجا برم و بیام. تا هر زمانی هم که مجبورم نمیدونم، اصلا به هر دلیلی اصلا توانایی جنگیدن برای زندگی بهتر رو ندارم دیگه، نهایتش دیگه. ولی حالا تکلیف چیه؟ حتی توی خاطراتمون هم این موضوع صادقه ها. از اونجایی که گفتیم همه چیز در حقیقت از خاطرات ما نشأت میگیره، پس یه اتفاقی که در اکنون هم رخ میده باز میتونه مربوط به یه خاطره‌ای باشه که قبلا تجربهش کردیم. یا همونطور که گفتم مثلا از یه آدمی بدمون میاد، دلیلش هم یا میدونیم یا نمیدونیم، باز اون ربط به یه خاطره‌ای داره که قبلا تجربهش کردیم و حالا داره یه جورایی بازپخش میشه. خب چی کار کنم تا این مشکلات که به نظر میاد دلیلش هم خودم هستم رو رفع کنم؟ کاری که باید بکنیم اینه که حسمون رو نسبت بهش تغییر بدیم، اما نه اون تغییری که فقط توی کلام و در حد گفتن باشه. نه، ببینید ما یه توانایی بی برو برگرد داریم، اونم اسمش تغییر. اشتباهی که درباره تغییر برای ما ایجاد شده میدونید چیه؟ اینه که فکر میکنیم حتما باید یه شخصی رو ترک کنیم یا حذفش کنیم، حتما باید یه مکانی رو از بین ببریم یا ترکش کنیم. نه، یه وقتایی هست که باید فقط احساسمون رو نسبت به اون شخص، شیء یا مکان تغییر بدیم، چون ممکنه اون شخص تقصیری هم نداشته باشه. شما به خاطر چیزی که درونتون جریان داره حس بدی رو دارید ازش میگیرید. البته که باید بررسی کنیم ببینیم واقعا چقدر حق با ماست، چقدر حق با اون شخصه، حالا مکان، اشیا، صدا، رنگ یا هر چی. بعد میتونید تصمیم بگیرید که انتخابتون حذف باشه یا تغییر دادن خودتون. میگم تغییر دادن خودتون به این علت که به نظر من خیلی نباید روی تغییر بقیه تمرکز کرد. شاید رفتارهای ما بیشتر تاثیرگذار باشن تا تحمیل چیزی به کسی یا توبیخ کردن و چه میدونم قضاوت کردنش. به هر حال بعد از اینکه تصمیمتون رو گرفتید وقت اقدام میرسه. اقدامتون اگه حذفه که هیچی، اما نه اگه تغییر امروز یاد میگیریمش. پس ما میتونیم خاطراتی که دوستشون نداریم، اشیا، صداها، اشخاص و هر چیز دیگه‌ای که حس خوبی نسبت بهشون نداریم رو حذف کنیم یا اینکه حسمون رو نسبت بهشون تغییر بدیم تا بتونیم بدون اینکه از دست بدیمشون هم حالمون با اونا اوکی باشه. بریم که خیلی هیجان دارم این تکنیکو زودتر بهتون بگم. خب اون چیزی که ازش بدتون میاد و حس خوبی بهتون نمیده رو میخواید روش کار کنید. یه فضای ساکت پیدا کنید، بشینید یا دراز بکشید، چشماتون رو ببندید، نفس عمیق بکشید و اون شیء رو تجسمش کنید، یا شخص، صدا، مکان، هر چیزی که هست. با تمام جزئیات تجسمش کنید. رنگ، بو، شکل، اندازه و هر جزئیات دیگه‌ای که داره. اگه مکانه، تمام جزئیاتی که توی اون مکان وجود دارن. اگه شخصه، همینطور. اگه یه صداه، مثلا صدای موتورسیکلت، با تمام جزئیات اون صدا رو تجزیه کنید و بشنویدش. همه رو سعی کنید به واضح ترین حالتی که میتونید ببینید و تجسم کنید. حالا حتما اون حسی که نسبت بهش دارید هم زنده شده و در حقیقت احساس خوبی ندارید. اوکی. کاری که میکنید اینه از خودتون بپرسید چه چیزی اگه به این تصویری که دارم میبینم اضافه بشه یا حذف بشه احساس منو بهتر میکنه و اونو اضافه میکنید به اون تصویری که دارید میبینید. مثلا اگه یه شخص رو دارید میبینید، شاید دلتون بخواد یه کلاه بذارید روی سرش یا هر چیز دیگه. یا اگه یک شیء رو دارید تجسم میکنید، میتونید رنگش و اندازش رو یا هر تغییر دیگه‌ای که میبینید داره حس بهتری رو بهتون اضافه میکنه بدید بهش. یا مثلا همون صدای موتورسیکلت که گفتم، میدونم خیلی‌ها با صدای موتورسیکلت ها مشکل دارن، برای همین مثالش میزنم. میتونید صداش رو تغییر بدید و صدای دلخواه خودتون رو جایگزین کنید. فقط کافیه تجسم نسبتاً خوبی داشته باشید. تا جایی که دیگه کاملا اون حس بد از بین بره، این تغییرات رو انجام بدید. بعدش یه نفس عمیق بکشید و آروم چشماتون رو باز کنید. چند لحظه صبر کنید، بعد دوباره
به اون موضوع فکر کنید. ببینید بازم حس بدی نسبت بهش دارید. به احتمال قوی حستون نسبت بهش کاملا تغییر کرده. اما اگه تغییر ایجاد نشده بود یا تغییر کمی ایجاد شده بود، دوباره این تکنیک رو تکرارش کنید. اون چیزی که ازش ساختید رو تجسم کنید دوباره و بیشتر تغییرش بدید. بعد دوباره تست کنید، بهش فکر کنید یا باهاش مواجه بشید، ببینید حستون بهتر شده یا نه. درصد این که حستون نسبت به موضوع تغییر نکرده باشه خیلی کمه. اما اگه باز تغییری ایجاد نشد، برای بار سومم تکرارش کنید و در آخر اگر نتیجه‌ای که می‌خواستید رو ندیدید، با ما در میون بذارید تا کمکتون کنیم. گرچه خیلی خیلی احتمالش کمه که نتیجه‌ای که می‌خواید رو نگیرید با این تکنیک. این تکنیک‌ها و راهکارهایی که توی این فصل 2 بهتون گفتیم واقعا در عین سادگی به شدت قوی و عمیقن. بهمون توی کامنت ها بگید که چه نتیجه‌ای گرفتید تا اگه نیاز به کمک بیشتری داشتید در کنارتون باشیم و اگه براتون کار کرده باشه با گفتنش خوشحالمون کنید. میدونید مینیمالیسم فقط حذف کردن وسایل، احساسات یا آدما نیست. اینو بارها گفتیم. یه وقتایی تغییر دادن، جابجا کردن، برقرار کردن تعادل. یادتون نره ما در ستایش تفاوت‌ها برخواستیم و این مسیر خودش مسیر متفاوتیه. به ما یاد دادن از تفاوت‌ها فرار کنیم، با تفاوت‌ها بجنگیم. نگاه کنید خودمونو. تفاوت‌های ما سلاحیه برای ادامه حیات این سیستمای بردهداری. پس تا میتونیم باید همدیگر رو با تفاوت‌هامون بپذیریم تا بشه در کنار هم و برای هم قدم برداریم. پیروزی لابلای تفاوت‌های خودمون پنهون شده. مراقب خودتون باشید و یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی اگه انتظار بهترینا رو نداشته باشید.